من اینجا برازی نیستم که بترسانمت. از روز اول بعضی توقعات به سرم شده بود. به تو گفته بودم که اگه این کار بکنی دیگران خوش میشه. تو باید که خدا هم نوا بسازی به هر رقمی که میشه. چی وقت وجودیت خلاص میشه؟ ما به یک نقطه صلح خود رسیدیم. ما در اینجا قبول شدیم. ما کار میکنم، زحمت میکشم تا حد امکانی که دارم. این جایی است که ما دیش رشد میکنیم. حال ما صاف و واضح میبینم. این چیز است که ما در غبار یافتیمش.